سلام. بعد از ظهر 30 اردیبهشت 1403 سید ابراهیم رئیسی رئیس جمهور اسلامی ایران به همراه وزیر امور خارجه و همراهان دیگه در سانحه سقوط بالگرد در جنگل‌های ارسباران جون خودشون رو از دست دادن. درباره بالگرد رئیس جمهور دو تا احتمال مطرح شده که بل 212 بوده باشه یا بل 412. بالگرد بل 412 بهبود یافته 212 و تنها تفاوت بیرونیشون اینه که 212 2 پره است و 412 4 پره است. با توجه به اینکه در تصویر میبینیم که بالگرد 2 پره است، پس بالگرد بل 212 بوده. این بالگرد 2 موتور است و در صورت از دست رفتن یک موتور هم میتونه به پرواز ادامه بده. طول کلی این بالگرد 17.5 متر، ارتفاعش نزدیک 4 متر و طول هر بالش 7 متره و ظرفیت حمل 2 خلبان و 13 مسافر رو داره که در سانحه دیروز تعداد کمتری از این مسافر داشته. بل 212 در سال 1971 معرفی شد و تا سال 1998 یا 1377 خودمون در حال تولید بوده و 919 فروند ازش تولید شده که هنوز حدود 500 فروندش عملیاتی هستن. از روی این عکس برآمدگی روی دماغه بالگرد دیده میشه که رادار آب و هواییه، ولی مه خیلی نامرده و به تدریج دیده خلبان رو کور میکنه. علاوه بر این بالگرد سامانه‌ای داره که در صورت سقوط مختصات رو به اطراف منتشر میکنه و خود تیم حفاظت هم تلفن‌های ماهواره‌ای و فرستنده مختصات دارن، اما هم منطقه کوهستانی انتشار امواج رو محدود میکنه، همین که ممکنه برخورد آنچنان شدید بوده باشه که این سامانه‌ها رو از کار انداخته باشه. بعد از انقلاب در اواخر دهه 90 میلادی با شرکت بل که به کانادا منتقل شده بود توافقی انجام شد که به جای مبلغ باقی مونده قراردادهای قبل انقلاب چند تا بالگرد امداد و نجات و VIP تحویل ایران دادن. چند بالگرد بل 212 و فقط یک بالگرد بل 214 بالگردهای ناوگان تشریفات ارتش رو تشکیل میدادن که در سالهای گذشته از رنگ استتار ارتش به این رنگ تغییر رنگ دادن. یکیشون هم همین بل 212 دیروز بود. این بالگردها از بقیه بالگردهای ارتش نوتر و جدیدتر بودن و ساعت پروازیشون هم خیلی کمتر بود، چون اصلا در مأموریت‌های نظامی شرکت نداشتن و فقط برای حمل شخصیت‌ها استفاده می‌شدن. پس این که میگن بالگردهای کهنه و قدیمی و زمان ویتنام و این حرفا رو زیاد جدی نگیرید. این بالگردها بالگردهای مقاوم و سخت‌جونی هستند و تو کشورهای مختلف حتی در خود آمریکا و کانادا در نقش امداد و نجات کار می‌کنن و هنوز هم در خدمت هستن. برای همین تصور نکنید که با بالگردهای کهنه و درب و داغونی طرف هستیم. به نظر من احتمال نقص فنی کمه، هرچند که تا لاشه بالگرد بررسی نشه و گزارش سانحه نیاد نمیشه نظر قطعی داد. عجیبه که این سه بالگرد که با هم راه افتادن هم در کنار هم نموندن و دوتاشون این بالگرد که مهمتر بوده رو رها کردن، در حالی که اگر با هم حرکت میکردن حتما میتونستن به هم کمک کنن یا حداقل محل سقوط رو شناسایی کنن که بشه زودتر کمک کرد. آب و هوای مه‌آلود و بارندگی قابل پیش بینی بوده، به خصوص با توجه به صعب العبور بودن منطقه. اگر از روی مسیرهای ماشین رو یا نزدیکشون پرواز میکردن در صورت سقوط میشد خیلی راحت و سریع کمک رسانی کرد، ولی مثل اینکه هم هوا رو در نظر نگرفتن، همین که مسیر مستقیم از روی ارتفاعات رو برای پرواز انتخاب کردن که نتیجه شده این سانحه. در مدتی که به دنبال محل سقوط بالگرد میگشتن به یک پهپاد آکینجی ترکیه هم اجازه داده شد که وارد کشور بشه و با تجهیزات دید در شبی که داره بتونه در گشتن کمک کنه که همزمان تصاویرش رو پخش زنده هم میکرد. لینکش رو تو توضیحات میذارم. این تصویر رو هم به عنوان پیدا شدن محل سقوط منتشر کردن که خیلی به یال کوه نزدیکه و با این عکس سازگاری نداره و به نظر نمیرسه که محل سقوط رو درست شناسایی کرده باشه. مسئولین هلال احمر هم تأکید کردن که اون جایی که پهپاد ترکیه شناسایی کرد رو رفتیم و دیدیم نیست و اون جایی که پهپادهای ایرانی شناسایی کردن درست بود. به هر حال این پهپاد ترک دورش رو زد و برگشت، روی ترکیه هم یک علامت پرچم ترکیه زد. میگن که از بخش‌های نظامی ایران هم عکس برداری و شناسایی کرده، هرچند که به نظر من با توجه به این همه ماهواره شناسایی که دو مدار هست چیز مخفی روی زمین وجود نداره که حالا این پهپاد خواسته باشه عکس بگیره. ولی در هر حال به عنوان کشوری که خیلی در زمینه پهپادی ادعا داره انتظار میرفت که نیازی به پهپاد ترکیه نداشته باشه. اتفاق عجیب دیگه این بود که صدا و سیما به عنوان بزرگترین و پربودجه ترین خبرگزاری کشور از خبرگزاری‌های ایرنا و ایسنا خبر و تصویر نقل می‌کرد که واقعاً شرم‌آوره.
یک تصوری هم وجود داره که ممکنه خرابکاری و تروری در کار باشه. خب واقعا هیچی غیر ممکن نیست، ولی اگر نظر من رو خواسته باشید، علاوه بر حفاظت سنگینی که از رئیس جمهور وجود داره، هیچ کشوری سراغ این کار نمیره، به خاطر اینکه اگر کسی این باب رو باز بکنه خودش هم در خطر قرار میگیره. یعنی مثلا اگر اسرائیل در این قضیه دست داشته باشه، از فردا باید حفاظت نتانیاهو 100 برابر این بشه. مثل ترامپ که بعد از ترور قاسم سلیمانی حالا شخص خودش هدف تروره و همیشه با حفاظت خیلی سنگین این ور اون ور میره. یکی هم گفته بود چون دم بالگرد به طرف قله است، معلوم میشه که به کوه برخورد نکرده و موتور از کار افتاده، که از کجا معلوم میشه واقعا؟ ممکنه خورده باشه به کوه و قلط خورده باشه به طرف پایین، یا بلند شده باشه و دور خودش چرخیده باشه و صدها احتمال دیگه. در هر حال به نظر من توی این حادثه نقش بی تدبیری خیلی پررنگ‌تر از خرابکاریه. یه فیلمی هم از لحظه سقوط یک بالگرد منتشر شده و ادعا شده که لحظه سقوط بالگرد دیروزه، در حالی که این مال سال 2022 و در گرجستان اتفاق افتاده و ربطی نداره. اینا اطلاعاتی بود که فعلا داریم. اگر اطلاعات مهمی بیاد باز هم ویدیو میریم. ممنون از توجهت و ممنون از وقتی که گذاشتی.